میدونی اگه بگی چه اتفاقی میفته؟ بعدش میتونه واقعیت رو ببینه. شایدم فقط خرابترش بکنی. زهرا خودت میدونی که عمه مشکل قلبی داره. تو میخوای با گفتن این ماجرا بهش عمه رو به کشتن بدی؟ تو چی؟ تو هم میخوای منو به کشتن بدی؟ ببین وقتی کل داستان منو بشنوی میتونی منو درک کنی. هیچ زنی تو این دنیا سعی نمیکنه مردی رو درک کنه. منم این کارو نمیکنم. ولی تو مجبوری. ببین زهرا، هر اشتباهی که کردم مجبور بودم. ضمناً اگه بتونم قانوناً مجازم که 4 بار ازدواج کنم. حالا مرد سنتی درونت داره حرف میزنه. تو نمیتونی حتی نیازای یه زن رو تامین کنی. برای تامین کردن نیازا عشق لازمه. من به تو علاقه ای ندارم. چقدر سنگدلی. میتونستی این جمله آخر رو بهم نگی.